علیکم. امروز یه روز خیلی خیلی مهمه برای من. چرا؟ چون که اولین روز کار دانشجوی مرتبط با رشتمه به شرکت خوب به اسم تجسون زوما. قراره امروز رو بریم ببینیم چه شکلی میگذره، چه اتفاقاتی میفته، ولی خیلی هیجان زدم براش. اصلا نمیدونم چه اتفاقی میفته. یه ذره دیگه اگه معطل کنم اتوبوسمون هم از دست میدیم. بریم ببینیم چی میشه امروز. آقا این اتوبوسه که الان می‌خواستم سوارش بشم جدیداً خیلی دیر میاد. بله، یعنی با تاخیر میاد. منم از اونجایی که باید تقریباً 5 دقیقه دیگه سوار قطارم بشم و اگه بهش نرسم جا میمونم و از قطار بعدیم که میرسم تو دوسلدورفم جا میمونم، مجبور شدم پیاده بیام. تازه یه مسیرم دویدم. این نفس نفسی که میزنم به خاطر اون مسیری که دویدم. هیچ‌وقت دوست نداشتم امروز که روز اول کاریمه بدوم که عرق کنم. حالا مسیر زیادی رو ندویدم. هوام خنکه امروز خداشو. یعنی امیدوارم کمتر عرق کنم. خلاص اینجوری شد دیگه. حالا بریم ببینیم چی میشه. اشکال نداره، بعضی موقع پیش میاد. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. آقا ما این همه هم دویدیم. آخرش اومدم اینجا و دیدم که قطار کنسل شده. این دو تا قطار پشت هم کنسل شده و اینجا به شدت شروع بود. من تا حالا ایستگاه اشتلا رو اینقدر شروع نیدیدم. چیز عجیب و غریب شد و نگاه کردم دیدم به اون قطاری که باید باش میرفتم نمیرسم، باید با یه قطار دیگه برم و یه ذره بیشتر از اون چیزی که دوست دارم میرسم. به احتمال خیلی زیاد چرا انقدر اتفاقات عجیب غریب میفته. خدا به خیر بگذارم. بالاخره قطارمون اومد بعد از مدت ها. الان ساعت 7:36 است. من باید 9 دفتر شرکت باشم تو دوسلدورف. هر دقیقه که قطار نداره از اس ام بی دوسلدورف. بنابراین این کارو سخت می‌کنم. بریم ببینیم به چی می‌رسیم. Taking to your hands a plan, your own hands can land your own brand and damn. من باید یه موقعی افتیم 3-4 دقیقه دیگه قطار هم میام به سمت دوسلدورف. یه قطار هایی هستش اس، قطار اس بیشتر طول میکشه تا به مقصد برسی، ولی قطار های آر ای سریعتر میرن. نمیدونم این الان همونی هستش که من باید سوار شم یا نه. آره با همین رو سوار شم. این اس آر ای سریعتر میرن و تایم کمتری طول میکشه تا به مقصدی که میخوای برسی، ولی خب من مجبور شدم به خاطر کنسل شدن قطارا این آر ای رو سوار شم برم سمت دوسلدورف. Hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. داشتم به فکر میکردم که آلمان هرچقدر تابستونش سرسبز و قشنگ و خوشگل و دلبره، زمستونش به شدت دلگیره. حالا امروز رو نگاه نکنید، الان آفتاب هم هست امروز بعد از مدت ها و این خیلی خوبه، یعنی خیلی حالا آواز بهتر میکنه، ولی روزهای خیلی خیلی سرد و تاریک رو من گذروندم اینجا. خب چون اولین بارم بود واسم خیلی شوک بود. حتما سعی میکنم توی یه ویدیو در مورد این چیزا صحبت کنم واسهتون که چطور گذشت این فصول سرد سال واسم توی آلمان. آقا من یه ریسکی کردم و یه جای دیگه پیاده شدم به جای سلو پاوتوان ها. حالا نمیدونم الان چه اتفاق میفته. اینجا تا ایستگاه اتوبوس داره. نگاه کردم رو نقشه دیدم اینجا خیلی نزدیک تره به جایی که من میخوام برم، دفتر شرکت، و اینجا پیاده شم بهتره حتی از اینکه بخوام خود دوسلدور پاوتوان ها پیاده شم. اینجا ایستگاه اتوبوس الان بهتون نشون میدم. ایستگاه رو من یه چک بکنم دوباره اتوبوسامو ببینم چه جوریه داستان. میخواستم برم اسن هاوس میگم اسن دوسلدورف هاوپتبان هاف یه چیزی هم بخورم، صبحونه هیچ نخوردم، ترجیح دادم که ریس نکنم که به موقع برسم. اینم ایستگاه اتوبوسمو اینم کنم میبینید دیگه، این نقششه که حالا یعنی پلنشه که چجوری میاد اتوبوس. حالا ببینیم چی میشه. آقا من رسیدم به مکانی که دفتر شرکت هستش. من اتوبوسم بود رفت از اون پشت. امروز برنامه اینه من باید ساعت 9 صبح دفتر باشم. الان دقیقاً 40 دقیقه به 9. من 1 دقیقه شاید 2 دقیقه تا دفتر فاصله دارم. در دفتر همین پشته. برنامه اینه که من میرم اونجا. اول حالا بهم خوش آمد میگه یه نفری که مشخص شده، اسمشو بهم گفتن، وسایل آی تی مو بهم میده، یعنی مثلا حالا لپتاپ، تبلت یا هر چیزی که هست توضیحاتشو بهم میده. شاید مثلا حساب کاربری قطعا داشته باشم،
توی سیستم اینترنتی چیزی و اونا رو بهم میگه. بعد از اون قراره که منو ببرن سر همون باوشتله‌ای که قراره اونجا کار کنم و اونجا رو بهم نشون بدن. شاید یه سری از وظایفمو بهم بگن، نمیدونم، ولی در کل برنامه یه جوری آشناییه، به قول خودشون ویلکام دی دیگه، و بهم بگن که حالا باید از کی، یعنی میدونم چه روزی قراره بیام، اما اینکه حالا به چه شکل باید بیام، چه ساعتی صبح بیام و این مثلا 8 ساعتی که باید کار کنم به چه شکل قراره اتفاق بیفته رو دقیق نمیدونم و دقیق در موردش تو قرارداد هم ننوشته بود، کلی نوشته بود. بریم اینجا هم پله‌هایی که من باید برم بالا تا برسم به دفتر شرکت. دفتر شرکت طبقه 6ومه. من یه روز زودتر رسیدم. معمولا سعی میکنم حالا قرارها و روزایی که مهمه، جاهایی که برام قراردادش مهمه رو یه روز زودتر برسم. بریم بالا ببینیم چی میشه. خدای به امید خودت. بچه ها اینی که میبینید، اگر خوب میبینید، این باشتله که من قراره توش کار کنم خیلی بزرگه پسر، خیلی بزرگه، خیلی باحاله. اینجا الان تو پارکینگ این ساختمون معروف تقران تو دوسلدورف، جلوش ما الان تو پارکینگ واسه همین از لای اینا من دارم بهتون نشون میدم، حالا میریم داخلم ببینیم، ولی خیلی باحاله. داستان از این قراره که من با خودم نهار نیاوردم، مجبور شدم برم از نتو یه چیزی بگیرم، حالا نمیدونم اونجا مایکروویو داره یا نه، و یادم رفت بپرسم که میشه گرم کرد یا نه. اما خود اون کسی که باهاش کارامو انجام دادم، همکارم، خودش از خودش نهار آورده بود و ازم پرسید نهار آوردی؟ گفتم نه. الان رفتم نهار رو بگیرم، دارم میرم دوباره سمت خود اون دفتری که داریم یه باوشتله نهار بزنیم، بعدش قراره برم باوشتله رو ببینم، قراره برم داخل خود محیط. تا الان داخل اون دفتری که با کانکس ساختن بودم. آقا چه دفتری با کانکس ساختن، اصلا باورم نمیشه، خیلی خوبه. آن خواستم اینو بگم که یادتون نره با خودتون، خواستید به روز اول غذاتون رو ببرید. این پروژه‌ای که دیدید الان پشت سر منم هست، من البته دارم میگم سمت کانکس. عاجق این برگر دست. این پروژه‌ای که من قراره توش کار کنم و در از کار یاد بگیرم و ادامه بدم. خیلی جالبه و خیلی پروژه بزرگی هم هست. خب آقا اینم از اولین روز کاری من در شرکت دیگیسون زوما و این کیفیه که به من دادن. الان ساعت 3:30 بعد از ظهره، تازه زیاد هم موندیم، گفت جمعه ها معمولا ماکسیمم تا ساعت 2 میمونیم اینجا، بعضی روزا تا 3، امروز دیگه تا 3:30 فکر کنم انقدر مون که من خسته شدم. به من اینطوری کرد، گفت من دیگه میخوام برم، تو نظرت چیه، میخوای چیکار کنی؟ من هیچی نگفتم، سکوت کردم، چشاش نگاه کردم، گفتش که خب کلید که نداری؟ گفتم نه. خب پس تو هم باید فای آبند کنی دیگه. گفتم اوکی. آقا خیلی باحاله، خیلی جالب بود، خیلی خیلی جالب بود. حتما این کیفو الان کامل با هم بازش میکنیم، اسمم هم روش زده، حالا بهتون نشون میدم کامل چیا بهم دادن و چه اتفاقاتی افتاد. بریم براتون تعریف کنم. خب رفقا، آقا من دستم پر دو تا کوله رو دوشمه، ولی ویدیو رو براتون دارم میگیرم. اینم تازه دستمه، یعنی شما فکر کن من اینم دستمه، یعنی امروز کلی وسیله بهم دادن روز اول، همه دستمه و خب وسیله هم ندارم من دیگه، باید با قطار برگردم از اینجا که دوسلدورفه. اینجا رو ببینید چه خوشگله، خیلی اینجا خوشگله. گفتم خب بذار حالا که اینجا انقدر خوشگله، همینطوری که اینجا دارم راه میرم واسهتون تعریف کنم امروز که روز اول کاری من بود چطور گذشت. برنامه این بودش که بهم گفتن که آقا شما ساعت 9 صبح دفتر باش، وسیلهاتو بگیر، بعدش هم میریم باوشتله رو بهت نشون میدیم و محل کار تو اینا. من ساعت 9 صبح یه رو به 9 بود دیدید رسیدم، بعدش رفتم بالا و همکارم که از قبل باهم هماهنگ شده بود اومد به استقبالم و اون مسئول آی تی شرکتمونم اومد به هم وسیله هامو داد، مثل مثلا این بهتون نشون میدم الان همه رو که چیا هستش. رفقا من براتون ویدیویی که مربوط به وسایل شرکت بود رو ضبط کردم، اما متأسفانه نمیتونم بیارمش توی ویدیو، چون که با دوستان که مشورت کردم غیر قانونیه که شما وسایل شرکت نشون بدید، چون یه رقابتی بین شرکت‌ها وجود داره و ممکنه دردسر ساز بشه، مثلا این بهتون نشون نمیدم. اما خیلی سربسته بخوام بهتون بگم، یه دونه لپتاپه، یه دونه گوشیه و وسایل مورد نیاز استفاده از این دوتا دیگه، شارژرش و حالا هندزفری و اینا. این کل وسایلی بود که به من دادن و عرضم به حضورتون که بازم عذر میخوام که نشد بهتون خود وسایل نشون بدم. بریم ادامه ویدیو رو ببینیم.
بعد از اینکه من وسیله‌امو تحویل گرفتم، اون همکارم که اومده بود استقبالم، اونم سر پروژه است و یکی از مدیران پروژه است، منو برد سر پروژه. اونجا اتاقمو، یعنی اتاق که نه، اتاقی که کلا واسه همه است، بهم نشون داد و میز منو بهم نشون داد، کامپیوترمو بهم نشون داد، یعنی حالا اون سیستمایی که برای منه، در از دو تا مانیتور و این که ماوس و کیبوردش، اینا واسه منه. حالا اینم داستان داره، جا گذاشته بودم دوباره، بعد مجبور شدم برگردم دفتر آخر وقت، اینا رو الان تازه گرفتم. بعد به هم کارمو گفت، گفتش که آقا مثلا این مسئولیتاته، ببینید روز اول فقط بازیه. تازه من فهمیدم روز اول نه، فکر میکنم تا یک ماه حداقل فقط خوشگذرونی، یعنی تو فقط میری اونجا که آشنا بشی با کار. چون مثلا ازش پرسیدم من تو جلسات میتونم شرکت کنم، گفت فعلا نه، چند ماه باید اینجا باشی اصلا ببینی کار چیه چی نیست. واقعا روزای اول کار، به خصوص شاید ماهای اول کار، فقط اینه که آشنا بشید با کار، به عنوان ورک استودنت اگه وارد یه کاری بشید، یعنی یه جورایی کسی که کارآموزه در عین حال که کارمند اونجای شما، ولی داری کارآموزی میکنی، یه حقوقی هم میگیری، یعنی حقوق خوبی هم میگیری نسبت به کار دانشجو. کلیت داستان اینجوری بود و مثلا به من نقشه ها رو میداد، بخوام دقیق تر بگم تو رشته من که عمرانه و اون کاری که دارم مدیریت ساخته یا یه جورایی نظارت سر پروژه، نقشه ها رو واسم میفرستاد تو اون سیستمی که داشتم، بعد میگم اینا رو نگاه کن واسه خودت، باهاشون کار کن، ببین چه جوریه. تا نهار، یعنی تا ساعت 12 و نیم اینجوری بود. 12 و نیم دیگه من نهار نداشتم، رفتم نهار گرفتم و آره همونطور که دیدید، بعد اینکه نهار رو گرفتم و رفتم اونجا، ماکروویوم خدا رو شکر داشتن، من با ماکروویو گرم کردم غذا، حالا اون برگری که گرفته بودم و از نتو اونو به اون نهار خوردم. و بعد از نهار تقریبا یه نیم ساعت بعد از نهار، ساعت 1 و نیم بود حدودا، گفت بیا با هم بریم توی باوشتله، بریم خود داخل خود پروژه و بهت نشون اینجا رو بهتون نشون بدم چقدر اینجا خوشگله. خانم هم تو کنم مامانشون داره بهشون استهیم. آره، بعد اینکه رفتیم نهار، بعدش رفتیم سر پروژه، پروژه رو نگاه کردیم، توی پروژه را رفتیم، به هم یه چیزایی رو توضیح داد که واقعیتش رو بخوام بهتون بگم، یه قسمتایش بود واقعا نمیفهمیدم و بهش میگفتم خب من اینا رو متوجه نمیشم، چیزی که گفتی رو مثلا 50% 60% شما متوجه شدم، چون از کلمات تخصصی استفاده میکرد و منم بلدش نبودم دیگه. ببینید کجا دارم براتون ویدیو، خیلی باحاله، خیلی خوشگله اینجا. و هیچ دیگه، بعدش هم دوباره برگشتیم به دفتر و با هم صحبت کردیم و بهم باز مثلا یه دو سه تا نقشه دیگه داد و عکس از خود پروژه، من دیدم که خب چی به چیه و اینا. همین آخرش هم که دیگه پای آبند کردیم. این کلیت داستان بود و اتفاقاتی که توی روز اول کاری من به عنوان ورک استودنت در حیطه مهندسی عمران افتاد. خیلی خوب بود و خیلی خوشحالم بابت اینکه این کار تخصصی گرفتم. بهتون خیلی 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 پیشنهاد میکنم که حتما همون اوایلی که میاید، اگه به خصوص به عنوان دانشجو ارشد میاید، همون اوایل کار سعی کنید که حتما بگردید دنبال کار مرتبط با رشته خودتون و پیدا میکنید. بهتون قول میدم دو سه ماه شاید طول بکشه ولی پیدا میکنید. همین، این بود روز اول کاری من. امیدوارم این تجربه به کارتون بیاد، در ادامه هم انگیزه ای باشه برای ادامه دادنتون، همین که در ادامه در آینده ان شاءالله اگه چه آلمان هستید چه میاد آلمان، بتونید در جهت مثبت ازشون استفاده کنید. حتما یه ویدیو هم میسازم در مورد این که براتون توضیح بدم من خودم چجوری این کارو پیدا کردم، مثلا داستان کار پیدا کردم چجوری بود و همه این داستانا. دوستتون دارم رفقا، امیدوارم که همیشه سالم سلامت بشید و با این ویو زیبا باهاتون خدافظی میکنم. خیلی مخلصین، چاکریم، مراقب خودتون باشید.